وقتی که به سفر میبرایند حالا از خانه نبرآمده میدانند که سفرشان دور و دراز است، یعنی طولانی است. میتوانند نماز را کوتاه کنند، یعنی چون نماز قصر یا نماز مسافر خوانند. حالا به مسافرت نرفتند و اما نیت دارند که پس از چند لحظه به سفر میبرند. یعنی که پیش از نماز مثلا میگوییم پیش از نماز مغرب برآمدند، الکی میدونند که نماز عشا را در شهر دیگر شاید میخوانند، یعنی میدونند. مثلا مقصدشون رفتن به دوشنبه از کنی بادام. مثلا به راه برآمدند. پیش از برابر آمدن نیت دارند که نه حالی در داخل شهر باشن نماز پوره میخونن، در داخل شهر پوره میخونن. وقتی که دیوالهای شهر تمام شد، شهر دیده نمیشد، وقتی نماز مثلا شام شد یا که مثلا کدام نمازی که شد، میتونن از همون نماز مثلا پیشین باشد میتونن الکی 2 رکعت خوانن. در خمیرجو مثلا 2 رکعت خوانن، به شرطی که مقصدشون به دوشنبه رفتنی باشه، نه اینکه به خمیرجو رفته گشته می آمده باشن مثلا 2 رکعت نمیخونن، چون که 10 کیلومتر 15 کیلومتر است. خلاصه مقصد اعتبار است، نیتشون به سوی مکه هست، مثلا سفری دور و دراز است. وقتی که بر آمدند دیوالهای شهر که غایب شد، بعد نماز میخونن، اما در خانه ایستاده با برابری بودنی نیت نمیخونن، یعنی قصر نمیخونن. چون بعضی در همین موضوع ها بعضی نفران گفتند که یعنی الکی تو امروز که سفر داری و بلیت در دست داری، چیپتا در دست داری، میتوانی که نماز رو کوتاه خوانی. این اساس ندارد. یعنی این اساس ندارد تا مادامی که انسان حرکت نکند به سفر، از خانهش تا نبراید، اون حالی مسافر حساب نمیشه، نیتی خالی کفایتی نمیکند. باید به راه براید و دیوالهای شهر هم از چشم ناپدید شود. یعنی به این یگان دلیل از جانب رسول الله صلی الله علیه و پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که به مکه رهسپار شدند، در ذوالحلیفه نماز رو 2 رکعت خواندند. ذوالحلیفه تقریبا 20 کیلومتر است از مدینه. نیتشون به مکه بود. خودی به 20 کیلومتر نماز انسان قصر نمیکنه. بعضی جوانا از شهر کمتر برای سیر و گشت بیرون شهر برآمدن و پیامبر صلی الله علیه و سلم 20 کیلومتر اند قصر خواندگی گفته، قصر خواندیان. مقصدشون از شهر 20 کیلومتر بیرون برآمدگی دم گرفته به شهر برمیگردن. نه، پیامبر صلی الله علیه و سلم در ذوالحلیفه به آن خاطر نماز را قصر خواندند که مرادشون مکه بود، رهسپار به سوی مکه بودند، بنابراین در ذوالحلیفه 2 رکعت خواندند.